چطوری؟ امیدوارم خوب باشین، میزون باشین. آقا چرا ریتریت خدا؟ چرا ریتریت خدا؟ واقعا چرا نزنیم؟ اول سلام. سلام. چرا با ریتریت سلام. خدا؟ با سلام. چرا نه؟ چرا نه واقعا؟ بچه همین الان از هر جایی که هستین دارین الان شب این فولمون زیبا رو با ما شیر میکنین زیر این نور مهتاب به قولی نشستین و اینجایین. لطفاً بزنید که از کجای دنیایین؟ از کجای دنیایین؟ خیلی مهمه. امشب توی لایوی که داریم هم لادن هست هم عرس هست. عرس یکی از کساییه که قرار اون روز همون باشه. خیلیاتون که تورنتو بودین حتما عرس رو میشناسین و اگر هم نبودین شب میخوام چه جادویی به پاس کنیم. به به بچه‌های شیراز، اتفاقا از شیرازن. چقدر خوب. ونکوور چقدر عالی. به به هلو خوش درود اومدین. چطوری؟ درود به شما دوتا عزیزای دل، چه خبره؟ خیلی خوب. شما چه خبر؟ عاشق عینکتم. لبی بله، چه خبر؟ خیلی کجایی؟ خوب. شما بیرونید؟ چه جای آره باحالی؟ بابا زیر نور مهتاب واقعا نشستیم. به به. جان تو عجب ماه زیبایی، عجب ماه خیلی زیبایی. کوشا خیلی. کلی ازت سوال دارم ها. بریم سر برو بریم. اصل مطلب یا نریم سر اصل مطلب؟ بریم اول سر اصل بریم سر مطلب. من برو اصل. نظرم بریم. چه داری خوبی؟ عالی عالی، خوب آماده. هم دیگه میخوایم بریم دیگه، میخوام ازتون سوال کنم با هم دیگه هر کدومشون هر چی خواستید جواب بدید دیگه. بریم. خب اولین سوالی که من دارم اینی که من بعد از یه مدت برگشتم تورنتو و پستای باحال تو رو دارم میبینم و پستای جالبتون با نازنین و اصلا یک توی فضاهای خیلی جدیدیه که پست آخرتون خیلی باحال. آره فضاهای جدیدی که اه، دیدنش خیلی به دل میشینه. اول بگو ببینم که جریان این برنامه خودآ از کجا شروع شد، چون احتمالاً وصل میشه به یک تجربه شما دوتا. I would love to hear. آره راست میگی، بگو. خواستم بگم تو بگی. بخواستی من بگم؟ فرق نمیکنه، بگو. بذارش من بگم تو براشتو کامل کن. عرس خدا از این جرنی چند ساله اخیر بود. از اینکه گوشه یه لحظه وایسا، یه بگو لحظه وایسا. قبل بگو از اینکه شروع بکنی توضیح بدی راجع به اینی که کوشا خودآ از کجا درست شد، اول برای اینی که همه میخوام با ما باشن، مثلا میخوام کسی که داره الان ما رو میبینه، درود بچه رفقا به همه، چه الان لایف چه بعدن بازپخش، دمتون گرم. ولی میخوام یه چیزی میخوام بدونن که واسه چی باید اینو ببینن. اول ما بگو که کسی که میخواد بیاد برنامه خدا چه تجربه‌ای رو خواهد کرد و چه چیزی رو میخواهید شما بهش اون روز هدیه بدید که میدونم خیلی چیزهای متفاوت باحالی داری میکنی، اونو بهمون بگو، بعد بریم سراغ اینی که از کجا شروع شد. ببین دو تا جواب من میدم. بچه تو جواب اول و کوتاه اینه که کل این ماجرا قراره که هر کسی رو کوشا رو به کوشا نزدیکتر بکنه. هر کسی مثلا نازنین تصمیم گرفته بیاد خدا بیاد 2-3 قدم به خودش نزدیکتر بشه، با خودش بیشتر حال کنه، یه جایی بیشتر خودش رو بتونه ابراز بکنه. چقدر زندگی خفنی میشه. واسه من اینجوری بود که یه ذره تونستم آقا اون جاهایی که مثلا شاید صدام در نمیاد در اومد، اون جاهایی که شاید خجالت میکشیدم دیگه نمیکشم و تمام برنامه‌ها یه جوری تنظیم شده که یه چیزایی یاد بگیریم، میذاره چشممون و دلمون قلبمون بازتر بشه، با خیال راحت‌تر بتونیم تو این دنیا راهمون رو پیدا کنیم. تو چی خیلی میگی؟ کامل توضیح داد. نه واقعا همینه. تمام ورکشاپ ها و تمام برنامه هایی رو که ما چیدیم از صبح، یعنی یه صبح تا شب، این برنامه از 10 صبح همه که میان مهمون ما هستن تا خود شب، تمام این ورکشاپ ها یه جوری چیده شده که آدما به اون خودآگاهیه برسن. اون خودآگاهی است که تو این آگاهی رو پیدا میکنی، به حسات نزدیکتر میشی، به چیزایی که خیلی وقت تو این دنیای شلوغمون ما اصلا روش انگشت نذاشتیم، مثلا هی رفته تو اون صندوقچهه. اون روز میایم که یه قدم به قول کوشا به خودمون نزدیکتر شیم، این احساسا رو بشناسیم. یه ورکشاپ خیلی مخصوصی داریم راجع به ریلیشنشیپ و اینا که
خیلی قرار تاثیرگذار باشه. Very true. Very true. من میخوام یه چیز جالب بگم و اون اینی که این حرفی که داری میزنی که همه واسه خودشون یه خورده نزدیک تر بشن خیلی جالبه، به خاطر اینی که اصلا مهم نیستش که تو کجای زندگیت باشی، هر کسی در هر جای زندگیش باشه همیشه برای به خودش نزدیک تر شدن، برای خودآگاهیه، برای اون یعنی همه اینفینیتلی جای نزدیک شدن و آگاهی بیشتری دارن و اون کسی که میگه من ندارم اون از همه بیشتر داره. اگر یه لحظه داری فکر میکنی نداری دقیقا چیزی که لازم داری، ولی واقعا همه لازم دارن، ولی واقعا همه لازم دارن. مگه میشه تو نخواهی توی زندگی در یک مقطعی، در یک هدفی، در یک جهتی بهتر بشی، رشد بکنی، بهتر بشی؟ هستی که اگه خدا باشه هر روز داره رشد میکنه، تو چجوری میتونی به خدا برگردی بگی که تو نمیخوای رشد بکنی؟ Yes. چه باحال. راست درختار نمیدونم اینا هیچی وای نمیسن باشه هر روز That's very true. چه باحال. خب چه سوالی خوبی پرسید، بازم بپرس. تموم نشد. خب خب بگو. ببینم یه سوال مهم، بزرگترین سوال من اینه که چه مشکلایی رو برای من میتونه این برنامه حل بکنه؟ انواع سردردها، دردها و تمام. خیلی سخت شد. ولی فقط یه خانومه داره میاد. آیا کمر شما درد میکنن؟ درد آیا از خم رفتن عذاب میکشید؟ غذا با ریتریز خدا دردهای خود را فراموش کنید. فراموش کنید خدا. نه ولی واقعا منظورم اینه که ما توی انگلیسی این سوال رو توی دنیای مارکتینگ همیشه میپرسیم که پروداکت شما و سرویس شما what pain, what problem of mine does it solve؟ کدوم مشکل منو میتونه حل بکنه برام؟ که حالا خب سردرد و کمردرد درسته، ولی بعد از این چی؟ آره نه سوال خوبی اتفاقا. ولی اینکه مثلا من و کوشا الان بیایم اینجا بشینیم شما با یک روز ریتریت آمدن این مشکلتان برطرف میشه، شعاریه. تو کار من و کوشا این چیزایی نیست واقعا. ولی تو خود ورکشاپ ها چی کار میکنه؟ ببین ورکشاپ توی خود برث ورکی که من و کوشا داریم فسیلیتیت میکنیم، من اصلا جانب خودمون امشب حرف میزنم چون هر شب ما یکی از فسیلیتیتورها رو داریم میاریم که راجع به کار خودشون بگن. من و کوشا چی کار میکنیم؟ میایم با این برث ورکی که انجام میدیم، تو کامل ترش کن بعدش، آدم ها رو میبریم توی یه استیجی از زندگیشون که کودکیشونه و اونجا دقیقاً اون احساساییه که مونده خیلیاش، یعنی یه رفتارهایی که ما الان داریم و نمیدونیم از کجا داره نشأت میگیره، خب برمیگردیم تو کودکیشون، خیلی چیزا رو یادشون میاریم، خیلی چیزا رو دوباره جلوی چشمشون مثل انگاری که همون لحظه دارن زندگی میکنن میبینن، خب اون حسه رو دوباره میان پیدا میکنن. حالا این تمرین یک دفعه اتفاق میفته، تو اون روز باهاش برخورد میکنی. اکثر آدما بروریزی‌های شدیدی دارن. حالا میتونه خنده باشه، میتونه گریه باشه، میتونه شرایط بدنیشون باشه، ولی تو اون لحظه قشنگترین چیزی که این آدم به دست آورده روبرو شدن و دیدن این بوده. حالا تو اینو میتونی اون روز ببینی، بعدن بری پیش رو بگیری، بیشتر بری کندکاو بکنی، درسته؟ ولی ما اونجا میام حداقل اینو برای تو نشونت میدیم و خودت باید همکاری کنی. افکورس که خودت باید اون تمرین رو انجام بدی، ما فقط گایدت داریم میکنیم، تمام کار رو باز خودت داری انجام میدی، خودتی که داری به خود آگاهی میرسی. تمام آدمایی که اونجا دارن میان کمکن، گایدلاین دارن بهت میدن، همین. باز در انتها خودتی. خب ببینم من این سوالی دارم. من مثلا الان میخوام فکر کنم برنامه ریتریت خود توی ذهنم یه چند ساعت برنامه است میشه بگی؟ 12 ساعت مینیمم. آره 12 تا 15 16 ساعت
آره خیلی ها. آره it's a That's lot really happening. good. خب that's amazing. بعد توی این طول برنامه چه توقع دارم چه تجربه هایی رو بکنم. شما الان راجع به guided breath work داشتید میگفتید، پس یه breath work session خواهم داشت آره. که میتونم توش این تجربه های regression therapy و رفتن به بچگی رو تجربه بکنم که خیلی خیلی کار افکتیویه و چقدر واقعا پاورفوله. it's wonderful. یعنی یه تجربه خیلی خاصه، مخصوصا اینی که توی جمع که اجرا میشه اون انرژی سیکرد سپیس هیلینگ سپیسی که درست میشه خیلی حتی انرژی ها رو قوی تر و بهتر میکنه تا وقتی که یک به یک باشه. خب دیگه چی میتونم توقع داشته باشم تجربه کنم؟ ببین صبحمون رو این شکلی شروع میکنیم. اولا با سیرکل شروع میکنیم که آقا همه رو کامفتبل بکنیم، یه آیس بریکری که همه یه خود راحت باشن با هم دیگه، یه خود یه آشنایی پیش بیاد. بعدش میریم سراغ این تجربه و یوگا. آره اول صبحونه رو با یوگا شروع میکنیم. زهای عزیز میاد برای یوگا. آره کلی فسیلیتیتورهای مختلف داریم. حالا میتونم بگم دیگه با یوگا خوبه، هم بدنه رو باید بهش برسیم، بدنه رو بتونیم شل بکنیم، باز بکنیم. بعد میریم سراغ ذهن، یه خود اونو به خدمتش برسیم. بعد از اون به حال تجربه‌ایه که یه ذره اینتگریشن میخواد، یه ذره احتیاج داره که بعدش حالا آروم بشیم. بعد از ماجرا به قول این یه بریک هواپیمایی که احتیاج داری بعدش. بلند کردیم و بشونیم زمین. بعد از اون میریم تو بریک دیگه. یه ذره وندورای مختلف اونجا هستن که حالا از آب کنگن گرفته که آب هیدروژن گرفته که اونجا کل ریتریت اون شکلی داریم. چی میگن، آبرسانی میکنیم. آره آبرسانی پس میکنیم، آبهای کنگن میزنیم. ایول. آبای خوشمزه. آره امیدوارم دست که از این اسپری های دست شستنش هم باشه، به خاطر اینکه دستامون رو اون بدون اون نمیشه. خیلی اون خوبه. خدایی. و آره اون سر جاشه. آب میوه‌های طبیعی اونجا کلی اسپانسرهای مختلف داریم که همینجوری آب میوه‌های طبیعی دارن به ملت میدن. فینگر فود همینجوری چرا هستش. خوب. ماساژورا رو گذاشتیم گوشه گوشه. یه باغو در نظر بگیرید که مثلا توی گوشه‌های مختلف ماساژور وایساده اونجا که آقا به همه رو واو. ماساژ میگیره. آره ماساژ چقدر عالی. Amazing. چقدر عالی. خب این چیزایی ریلکس. که داری میگی تازه همش نشده. اول من این سوالی دارم، جریان غذا چیه؟ با خودمون پیکنیکی باید بیاریم یا اینی که اونجا غذا هست؟ نه ما چند تا وندر داریم که اونجا مینی ساندویچ، فینگر فود، غذاهای اینجوری سرو میکنن توی همون تایم بریک. از اون ور یه وندر داریم که همونجور پوشا گفت آب میوه‌های طبیعی سرو میکنن. یه تی بار داریم، چای بار، چای خونه تور چقدر که خوشمزه. سماور بزرگ و کلی مدل‌های مختلف از چای‌های گیاهی گذاشتیم واو. و چند نوع دسر مختلف. یعنی 2-3 تا از خانم‌های خیلی هنرمندمون جوینمون کردن، از دسراشون دارن برامون میارن. That's و wonderful. دیگه چی؟ آها سفالا رو میتونیم بخوریم یا نه؟ سفالا رو نمیتونیم بخوریم ولی کلاس سفالگری داریم که اون خودش اصلا یه نوع مدیتیشنه. آره خیلی سفالگری داریم. of course. بعد از این بریک 3-4 ساعتمون میریم سراغ هایپنوسیس سشن داریم با لاله جوناره اول. و یه خانم دکتری دارن بهمون جوین میکنن از هیوستن تگزاس برای کاندلینی اکتیویشن. واو. That's که من great. اصلا تا حالا توی کامیونیتی. آره کامیونیتیمون ندیدم و خیلی خوشحالم که تونستیم داشته باشیمشون، باشون همکاری کنیم. خیلی خیلی و خیلی عالی. یه ببین یه قسمت های پروسس یه چیزی گفتی اونو یه دفعه اکسپلیت hypnosis کردی. اون هیپنوسیس. چیه؟ hypnosis sorry اوه، hypnosis هیپنوسیس. hypnotherapy اوکی. hypnosis. یه دونه هیپنوسیس سشن هست، یه دونه هم سشن کundalini اکتیویشن. آفرین. بابا تا همینجا که دیگه اومدی همه رو ترکیدی آره تو دیگه، فکر کن چیکار که داری یه می‌کنی؟ روز داری مثلا همه این کارا رو اویلیبل داری- واسه. واو. آره خب دیگه و چی؟ خب چقدر رایت باحال. افتر right after رایت افتر فکر کن بعد از همه ماجرا واقعا کلی با دو تا فسیلیتیتورها که تا حالا کانادا رو خیلی وقت بود نبودن، رفته بودن در جاهای مختلف نقطه کسب دنیا. علم بکنن، برگردن. آره شوخی میکنم. خود شماها رو داریم که قراره که ورکشاپ ریلیشنشیپ خفنی و این هم راجبش حرف زدیم. آقا راجب چی فلان. خیلی دوست دارم تو هم راجب اون دیگه توضیح ریزی بدید، چون اصلا چی شد ریلیشنشیپ رو انتخاب کردیم به عنوان موضوع.
تو چه قرار اتفاق بیفتم مثلا جالبه. خب بذار من قبل از اینکه جواب سوال بدم، سوال من اینه که الان تا اینجا چند درصد برنامه رو شما با ما اشتراک گذاشتید؟ تقریبا 60%. 50. من میگم 50. اوه واو. 50 بلکه بقیه‌اش آخه اینجا تازه 5 بعد از ظهره. اوه اینجا واو. 5 بعد از ظهر. از ساعت چند شروع میشه؟ 10 صبح. مای گاد. آره الان اینجا رسیدیم 5 بعد از ظهر. از ساعت چند شروع میشه؟ 10 صبح. اصلا از 10 صبح. واو چقدر واو. بعد اینا همه بیرون اوتدوره یا ایندوره؟ همه اوتدوره. همه اوتدوره. من یه سری بچه‌ها فضای داره بالا. توی لایف داره میپرسین آقا سوال اینا دارینم بپرسیم، ما داریم میخونیم این پایین. آره حتما میخونیم. اتفاقا یه قسمت برنامه رو واسه دوستانی که میتونن بمونن میذاریم برای اون موقع سوال و جواب که سوالا رو هم پین میکنیم دیگه. آره البته بهترین حالت اگه کسی سوال داره اینه که اون دکمه علامت سوال رو بزنید که اونجا سوالاتون لطفا بیاد، چون وقتی تایپش میکنید میره بالا. راست میگه. آره سوالا رو اونجا میتونید جمع کنید راحت ببینید. آره آقا اونطوری خلاص سوالا اینجای داستان رو واسه تعریف کنم که از 5 بعد از ورکشاپ شما تازه میریم توی ماجرای یه درام سیرکل دست جمعی که قراره که اونم 6 تا بودم. درام خیلی خفنه. باحاله. همه فکر کن با هم دیگه میخوام یه موزیک رو بسازیم. 1 ساعت میخوایم مثلا ساده است ولی همه انگیجن، همه بازیه. ببین اون خیلی خفنه. اونو ما نیویرز ایو رفتیم. It was amazing. آره تجربه خیلی با خفنه. خود پیتر رفته بودی؟ آره با خود پس پیتر بود. میدونین چه خبره. آره Oh my it's beautiful. God. بچه واقعا اول از همه چیز دمتون گرم. واقعا دمتون گرم. I'm so happy که یه همت کردید و دارید این کار رو میکنید، به خاطر اینی که واقعا اجرتون یک در دنیا 100 در آخرت. به قول مادر بزرگی افتاده. ولی نه من قبول میکنم. من دعای خیلی دوست دارم. Of course. ببینم من این مثلا حالا برای اینکه هنوز تموم نکردیم ماجرا، ولی خیلی‌ها که پرسیدین آقا اطلاعات ایونت رو از کجا میتونین بیارین، میتونین تو بایو پیج خود من جایی که مطمئنم که هستش. حتی منم لینکش رو امشب ازت میگیرم که بتونم بذارم روی پیجم به بایو اضافه کنم. به از خودمون امشب میتونین حالا پیام بدین یا توی لینک بایو پیدا بکنین. آره اگه دایرکت مسیج بفرستین هم جوابتون رو میدیم. تو بایو هم که هست. تو خود استوریام هر روز داریم هم جا رو میذاریم هم لینک رو میذاریم. اطلاع همه تو استوریا هست. آقا خلاصه بعد از جان سیرکل همه این کارا که کردین، از تمام روز خودمون کار کردیم، به خودمون رسیدیم، بعدن رو ماساژ دادیم، نمیدونم یوگا دادیم، کشوندیمش این ور اون ور. وقت پارتیه آقا. وقتی که خودتو جشن بگیر. جشن گرفتنه. یعنی الان سرتیفیکیشن گرفتی. خداگاهی واو. تمام. جشن. آخه یه اتفاقی افتاده خیلی جالبه که اون روز با تولد مولانا هم یکی شده. خب ما فاصله ما که ایرانیم و عشق خب مولانا هم که 100%. یه تیکه خیلی مخصوصی داریم که صحبا زامنی رو اگه حرکتتون میشناسه داره میاد مثلا با رقص سما و یک دو نفر هستن که رقص سما میکنن اونجا، یه خود اون وایب از خود بی خودی و اینا رو در میارن. یه ذره شعر یا آقایی دارن میان که شعر مولانا رو برامون بخونه. ولی این همش مثلا چیز نیست، یعنی تمام برنامه اینجوریه که آقا حوصله کسی سر نمیره. Everybody's engaged, everybody's doing what they need to do. بعدش هم که دیگه دیجی شروع میکنه زدن و استیجی که درست کردیم اونجا کنار استخر بوم let's go. That's wonderful. ببینم فکر میکنی تا چه ساعتی این ادامه پیدا میکنه؟ من میگم تا دیر. من میگم بمونیم که ادامه پیدا کنه. من میگم بچه‌ها پیتزا خواب بیارید باشیم دور همشه. به خدا با کیسه خواب تشریف بیارید. ببین لوکیشنش کجاست؟ ما هم هستیم. لوکیشن ما توی اونجا نوشتیم تا 10 ولی واقعا بالاخره جمعی از ایرانیان که دور هم جمع میشن برای مهمون کردن میدونیم که خیلی خوش میگذره. لوکیشنش کجاست؟ اینو نگفتیم. چی بگو. شما فکر کن حالا این همه رقصیدی حالا گشنت شده پیتزای داغ همونجا از توی آون سنگی میخوایم در بیاریم. آقا اونجا یه تنور داره. براتون ما سرو گفتیم کنیم. این تنوره چی درست کنیم؟ گفتیم پیتزا.
یه نفر یعنی آشپز هست اونجا، خودش پیتزا آره زنه، میاد اونجا تازه پیتزا تازه داره داغ داغ درست میکنه، شب افترتون بی خب پیتزا نشه. سوالای مهم دارم. بگو اول بگو. که آیا تعداد آدمایی که میتونن شرکت بکنن محدوده یا اینی که محدود. جای فقط 100 محدوده؟ نفر بیشتر نمیتونی داشته باشی. ماکسیموم 100 تا. ماکسیموم 100 تا. الان اوه واو. چقدرش چند تا جا داریم؟ یعنی قیمت واو، داریم دیگه واقعا خیلی سزاد. نداره. آقا برید همین الان اینو نگه دار، نگاه نکن، برو چک کن. اگه داری اینو میبینی نگه دار، برو چک کن. برو خب سوال چک کن. دومی که آیا وقتی که سی بلیت رو الان تهیه کرد و حالا ازتون هم میپرسم که اصلا این سرمایه‌ای که سرمایه گذاری یا اینوستمنتی که داره هر کسی خواهد کرد برای از لحاظ هزینه ماجرا براش چجوری اینوستمنتش، چقدر هزینهش، و اینی که به من بگو ببینم آیا غذاها توی اون اینکلوده یا اینی که غذاها رو هر کسی بخواد باید جدا تهیه میکنه. اولا که من واقعا دوست دارم از کسایی که حالا دارین همین الان لایو میبینیم، حالا بعدا هم کسی که میبینه، واسه این که برسی به اون حال خوبه چقدر حاضری خرج کنی که حالت خوب شه، کیف کنی، سوبر، بدون الکل، بدون علف، بدون هیچ کدوم از اینا، سوبر بری به اوج، چقدر حاضری واسه این خرج کنی؟ اصلا میتونی روش قیمت بذاری همچین چیزی ها، همچین حالی ها؟ خدایی هرست میشه گذاشت؟ honestly. از لحاظ تجربه‌ای قیمتی واقعا کاری که دارید، نگاه کن کاری رو که دارید تو کاری رو که شما دارید فراهم میکنید، سرویس ها و خدماتی رو که زیر یک سقف آورده دارید به مردم فراهم میکنید، واقعا یک خیلی برنامه‌ریزی قبلی میخواد که حالا اونم بهش میرسیم که چجوری به اینجا رسیدیم، و دو خیلی دل میخواد این کار، خیلی دل میخواد که بشینی تو اینا رو بچینی، چجوری بچینی که تجربه ها خوب در بیاد. و این واقعا چیزی که شما دارید آردی میگید و این چیزهایی رو که من دارم میبینم خیلی داره به من امید میده که بسیار اکسایتد هم واسه کامیونیتی که این اتفاق خوب داره توش میفته. از لحاظ تجربه‌ای نمیتونی بهایی بذاری به خاطر اینکه واقعا مخصوصا توی طول روزهای به این بلندی. So it's a very good point که it's an investment، واقعا it's an investment. تجربه نیست که فقط بیای تجربه بکنی و بری. هر یک دونه از این چیزهایی که تو گفتی اگر یک نفر بره توی یه دونه فقط از اینا، میتونه واسه همیشه زندگیش عوض بشه و به یک مسیر بالاتری همون لحظه برسه. حالا وقتی که همه اینا رو استک بکنی رو هم دیگه، واقعا یک روز فوق‌العاده رو که هر کسی بیاد رو تجربه کنه. و حالا پرسیدی میتونم بگم که حالا ما کل این روز رو با تمام این ماجرایی که گفتیم آنستی هنوز نمیدونیم که تنها چیزی که نمیدونیم هنوز اینکلودد خواهد بود یا نه، هنوز با آشپزه منتظریم که ببینیم با همون کانفرم بکنه اون پیتزاهای شبه. حالا everything else is included، مخصوصا ماساژهایی که هر کدومش سشن جداییه، همه چیز رو، تمام ورکشاپ ها، تمام اتفاقا is included. با تمام اینا it's only $2,000 bro. $2,000 بیشتر نیست اون روزی که میتونی بیا. I'm kidding man. تمام این داستان با $200 تو اینوستمنتی که میکنی Honestly, تا it's شب nothing. Like it's really, you guys are charging literally just for your cost, because $200 is like literally nothing. واقعا دمتون واقعا گرم می‌دونی که این دفعه رو دوست داشتیم برای چی انقدر پایین گذاشتیم؟ به خاطر اینکه فقط دوست داشتیم، چون خیلی از آدما نمیدونن خیلی از این ورکشاپ ها اصلا چی هست. بله Of course. واقعا اینو گذاشتیم که یه جوری باشه که همه بیان ببینن، آشنا بشن، بعد دیگه بقیهش word of mouth. یعنی سال دیگه من میدونم که چند برابر این آدما دوست دارن تو این ایونت شرکت کنن، چون یه آشنایی دارن با این ایونت. 100%. دقیقا هم اصلا این درسته. دفعه رو نه فکر پرافیتی بودیم نه فکر چیزی بودیم، فقط دوست داشتیم که آدم ها بیان ببینن، آشنا بشن با تمام این اسمایی که ما میگیم.
برث ورک. مگه اصلا چند نفر تو کامیونیتی مطالعه؟ من خودم تا پارسال برث ورک نمیدونستم چیه. خودم رفتم انجام دادم، اینقدر به خودم نزدیک شدم، اینقدر اصلا انقدر این گلوی من اون روز این برث ورک انجام داده بودم، جیغ زده بودم من تو اون فستیوال. اصلا برای خودم بلند شده بودم 1 ساعت فقط گوشه همینجوری من بغل کرده بود که فقط بیایم تو حال خودمون، اصلا ببینیم چی شده. چی شده. خیلی خیلی بچه مرسی، همه باحاله. کامنتاتون رو دارم میبینم این پایین. چقدر باحال. آره عزیزم. ببینم یه سوالی واقعا، من که واقعا خیلی مشتاقم که توی این برنامه باشم، حالا هم به این ور ماجرا، هم به طرف شرکت کننده، هم واسه همونجوری که داشته میگفتی واسه اون اسپیشال سشنی که ما داریم پوت توگیدر میکنیم. ولی واقعا این اپورتونیتی خاصیه. من فقط میخوام یک سوالی که بکنم این که به نظرت از دید شماها چه کسی واجد شرایط شرکت کردن تو این برنامه هست؟ چه کسی هست که اگر بیاد میدونی حتما اونجا بهش اون محیط اون خواهد بود؟ میدونی چی میگم؟ سواله کلیدی. خیلی سوال خوبیه واقعا. ببین من به نظرم از لانگ از این که فارسی بلد باشین و در اینجا توی تورنتو باشین بتونین خودتون رو برسونین، شما واجد شرایطین و بخواین که یه تجربه متفاوتی رو بکنی. یا خیلی هم آره بخواین یه تجربه اوپن بنز کافی اوپن باشه که تجربه متفاوتی بکنی. خیلی هم که تو مسیرن بابا، خیلی هم مثلا این کارن، مطمئنم که میتونن تو این ماجرا باشن و کسی واقعا اونجا میتونه حال بکنه که با یه ذهن باز بیاد. I like that one. Yeah. That's the best one. So basically if you're open to being open, تو کاندیدای خوبی هستی. اگه فارسی خیلی عجیبی میشه. اگه بازی که باز باشی. ببین بعد بهت میگم من یه جایی نمیتونم فارسی حرف بزنم، الان من چجوری باید اینو ترجمه میکردم؟ واقعا تو فارسیشو میهن گفتی؟ صمیمی. That's right, exactly. چقدر خفن. خیلی دیگه اینجا سوالای بامزه نوشتن، میتونی نگاه کنی. میخوام بگم میگه کسی که تا حالا این کارا رو انجام نداده چجوری باید شروع کنه؟ از همینجا دقیقا از همینجا نگاه کن جایی نری، همینجا وایسا، اینجا اولین قدمه. واقعا آفرین دقیقا از همونجا یه برای هر کسی متفاوته. دقیقا درست میگه. ولی at the end of the day that's true. وقتی که به قول ژاپنی‌ها چینی‌ها یه دونه ضرب المثل دارن میگن when the student is ready the teacher shows up. وقتی که تو آماده باشی هر کاری بخوای بکنی همه چی جور میشه، اصلا هیچ کاری نخواهی کرد. درسته؟ تو میخواستم یه سوالی هم حالا ما حتی بپرسیم که آقا در ورکشاپ شما ما چه انتظاری داریم، از چه ماجرایی قراره صحبت بشه، based on what؟ یه خود با ما حرف بزن. بذار بهتون پس یه چیز باحال بگم. تو اولش هم پرسیدی که چرا اصلا ما این موضوع انتخاب کردیم و چجوری شد که اصلا بخوایم این موضوع رو پرزنت کنیم. من فکر کنم اینو بگم خیلی جالب باشه. من و ستاره داشتیم فکر میکردیم به خاطر که تو وقتی که به ما گفتی که داری این کارو میکنی همش توی ذهنمون این بودش که چطوری ما بتونیم یک کانتریبیوشنی داشته باشیم، یک کمکی بکنیم به بهبود شدن برنامه. میدونی داشتیم با هم صحبت میکردیم و وقتی که صحبت ورکشاپ شد اتفاقا جالبیش به اینه که خودتو بهم گفتی عرس مثلا تا وقتی که هنوز تو با من نشسته بودی جدا پشت دوربین شاید با هم صحبت بکنی، گفتی منم فکر میکردم تو فقط کار اینترتینمنت میکنی، این ماجرای ورکشاپ و پرزنتیشن از کجا اومد؟ که من داشتم بهت میگفتم که من 4 تا بخش زندگی داشتم که فقط یکیش روی سوشال میدیا هست، اون بقیه رو هیچ وقت روی سوشال میدیا من پرزنت نکردم و خیلی اعماق عجیب غریب اعماق دیپی هم دارن بعضیاشون، مثلا همین ماجرای کانسالتینگی که من مثلا از 2009 میکردم. همیشه کانسالتینگ میکردیم، همیشه پرزنتیشن داشتیم. بعد که برنامه تو اومد من به ستاره داشتم با هم دیگه صحبت میکردیم، گفتیم خب چیکار بکنیم؟ ببین باورت میشه دقیقا همین ماجرا هست که
وقتی تو آماده باشی مسیج خودش میاد دیگه. ببین یه چیزی مثل فاصله 10 روز، خیلی این سواله هی زیاد به ما میشه. ببین مثلا تو فاصله 10 روز 7 روز مثلا بسیار تعداد زیادی ما داشتیم از آدما روی سوشال میدیا و این پرسن پیام میگرفتیم که شما چطوری رابطتون رو اینجوری نگه داشتید، به خاطر اینکه من و ستاره مثلا 12 سال رابطمون رو با هم داریم و واقعا من دیشب داشتم به ستاره میگفتم 10 سالش هانیمون بوده، یعنی ما 10 سال رابطمون توی ماه عسلی خدا رو شکر. هنوز داره ماه عسلی میره جلو. به خودت قند نباتی صدات نیاد. به خدا صداش نیاد. چی گفتی؟ میگم ما واقعا توی بهشت و زمین زندگی میکنیم و من خیلی خدا رو شکر میکنم هر روز. واقعا چه قشنگ. واقعا راست میگه. and it's a blessing right؟ بهش گفتم خب حالا که ما با خیلی از کلاینت هامون توی breakthrough consulting که الان کاری هست که همونجوری که داشتم میگفتم کار دوم عمیق من هست که من خیلی خیلی بهش علاقه دارم و دوست دارم، توی breakthrough consulting ها خب خیلی از کلاینت های ما که executive client هستن مسائلی رو که ما داریم سعی می‌کنیم باهاشون کار بکنیم خیلی هاش همین مسائل شخصی مثل روابطه. تقریبا 60 تا 70% زمان ما داریم راجع به روابط شخصی انسان ها باشون یک به یک کار میکنیم که بتونیم کمکشون کنیم بسیار سریعتر خودشون به اون جوابهایی که و اون قاطعیتی که لازم دارن برسن که بتونن تصمیمی رو که خودشون لازم میدونن برای زندگی خودشون بگیرن. فقط ماجرا واسه همه آدمایی اینه که ما قاطعیت نداریم، کلاریتی نداریم روی آوتکاممون، روی نتیجه‌ای که می‌خوایم داشته باشیم. برای همینه که همه هزیتیت میکنن، کانتمپلیت میکنن، تصمیم محکم برای قدم برداشتن در مسیر کاراشون انجام نمیدن. یعنی بزرگترین علت کانتمپلیشن این هست که lack of clarity هست. کانتمپلیشن چیه؟ lack of clarity چیه؟ همون که داشتم میگفتم کانتمپلیشن میشه اینی که بخوای همه چیز پشت گوش بندازی. یعنی مثلا من میدونم باید یه کاری بکنم، همه همینن دیگه، همه ما میدونیم یک تصمیمی داریم، یه آرزویی داریم، ولی علتی که هنوز بهش نرسیدیم برای اینی که در مسیرش قدم بر نداشتیم به اندازه کافی دیگه. درسته یا نه؟ بخاطر اگه کرده بودیم میشد دیگه. یعنی همش زمان داره دیگه، یه زمانی داره باید توی اون زمان توی اون مسیر بمونی با قاطعیت فراوان و نتیجه رو یک جا میگیری. هیچ کسی نبوده که تو ته مسیر بره نتیجه نگیره، ولی خب بسیاری از ما دوست داریم تخیلات بکنیم در جهتش نریم. اون قاطعیت نیست توی جهتی که میخوایم بهش بریم. وقتی که ما داشتیم فکر میکردیم که چیکار کنیم، گفتم ستاره یک چیزی که من فوق العاده روش قاطعیت دارم و بهش ایمان دارم که چقدر میتونه زندگی ها رو عوض کنه، چون زندگی خودمون عوض شد وقتی که چقدر ما خودمون کانسلینگ رفتیم، سالها کانسلینگ رفتیم و خودمون رفتیم یاد گرفتیم چطوری حالا که اون تجربه رو داشتیم از این طرف چطوری بتونیم اون طرف بتونیم کانسلینگ با بقیه بکنیم، بتونیم باهاشون کانسالت بکنیم، بتونیم باهاشون اینترونشن بکنیم وقتی که لازم دارن، به خاطر اینکه خودمون اینورم دریافت کردیم. و گفتم مهمترین چیزش میتونه رابطه باشه، چون همه ماها یا میخوایم روابطمون رو بهتر از چیزی بکنیم که الان هست، یا اینی که میخوایم کاملا رابطه ها رو عوض بکنیم. خیلی ها هستن رابطه اصلا ندارن، میخوان یه رابطه خوب پیدا بکنن. خیلی ها هستن چندین بار امتحان کردن، هر دفعه هم براشون کار نکرده. خیلی ها هستن توی رابطه خوب هستن، میخوان رابطهشون رو اسپایسی تر بکنن، پشنه تر بکنن، عشق و علاقه رو آتیش زیرش رو ببرن بالا. ولی در هر صورت من فکر میکنم تمام انسان ها همیشه خواستشون اینه که رابطهشون، مثلا رابطه اینتیمت و شخصیشون با همسراشون، با پارتنراشون بهتر باشه. و اگه ندارن یک پارتنر با رابطه‌های خوب پیدا بکنن. اگه که همه با این ماجرا موافق باشن، پس توی ورکشاپی که ما خواهیم داشت، ما میخوایم در یک ساعت و نیم هر چقدر که وقت داشته باشیم، میخوایم یک پروسه هایی رو داشته باشیم که هممون بتونیم به اون مراحلی که میخوایم برسیم تو رابطه هامون بسیار زودتر برسیم. و اینا مراحلیه که ریسرچ شده است، مراحلیه که ترای شده است، پرکتیکالن و مراحلیه که از بچه ها بپرسم آقا کیا آردی اکسایتدین، اصلا اینقدر هیجان داریم؟ آره که فقط اصلا همین یه تیکه بارشاب رو بچست کل روز رو اصلا به کنار این یه تیکه. آقا من فکر کنم رابطه هم براشه. خاطر چی نظر شما؟ سارا، امیر وینسنت، نظرت چیه؟ فکر شما آقا یه چیزی بگم، خیلی ها فکر میکنن که این
مسئله واقعا یه مسئله کوچیکیه خب، ولی اگه واقعا عمقاً اینو درک کنن که وقتی انرژی زنونه رو با انرژی مردونه بتونن توی بالانس، مثل یین یانگ هستش که هی میره میاد، بتونن توی بالانس مرد و زنونگی نگه دارن، چقدر دنیاشون عوض میشه اصلا. یعنی خیلی خیلی عمق داره این مسئله. فقط هم مسئله رابطه پارتنری نیست، با دوستها، با خانواده، با خودت. و وقتی تو بفهمی که چجوری میتونی این انرژی مردونه و زنونه رو تو همه این رابطه ها کنترل کنی، آره استفاده کنی، اصلا میری تو دنیاهای دیگه. آره. یعنی منظور ستاره اینی که دانستن این ماجرای رابطه و اصول پایه‌ایش به زندگی شخصیت هم میتونه و توی حتی زندگی حرفه‌ایت هم خیلی کمک خواهد کرد. چقدر خفن. آره. چقدر خفن. بس ما اکسایتدیم خلاصش. ولی قبل از اینی که بخوایم بریم بهمون اول بگو ببینم که بلیطا رو وبسایت خاصی هست واسه تهیه بلیطا، میدونم گفتی توی لینک میذاری، ولی من میخوام که تو لینک بایو، ولی چون روی یوتیوب هم میخوام اینو بذارم، میخوام وبسایت رو بگی. حتما. یه وبسایتمون اولا جایی که میتونی بری این داستان رو فالو بکنی هست خود ریتریت، که حالا همه اونجا هم وبسایت ها هست، هم صفحه پیج هست، همه چی این داستان میتونی اون تو باشین و همین دیگه. آره خیلی قشنگ، خیلی اسم خوبیه، خیلی اسم خوبیه. حالا 100% on the point. حالا به اون میشه کوشا بگی مرسی دارن این پایین شیر میکنن. فکر کنم آره همون holistic hands of care. holistichandsofcare.ca holistichandsofcare.ca. خب ببینیم این ماجرای برنامه چی شد. برنامه چی شد که اصلا شروع شد؟ حالا یه بک‌گراند کوچولو ولی ورژن کلیک نوتش رو بده که چجوری رسیدیم به خود داشتی توضیح میدادی. ببین لحظه‌ای که اوکی من میتونم اینجوری بگم من یه دهه‌ای از زندگیمو خرج این کردم که ببینم خدا کجاست. خدایی که ما رو فرستاده اینجا کسی بی اجازه کی ما رو فرستاد اینجا؟ خیلی به خدا خیلی گشتم دنبالش، همش از در و پیکر و از مسجد و کلیسا و اینور و کریشنا و اینور، من خیلی به خدا خیلی گشتم و یه جا خسته شدم چون نبود. یعنی که میگن گشتم نبود نگر نیست، یعنی دست هیچ کدومشون نبود. یعنی اون چیزی که من دنبالشون گشتم اونجا نبود. و تنها موقعی که تونستم یه احساس متفاوتی بکنم وقتی بود که چشامو بستم و رفتم با این دنیای درون آشنا شدم و نمیدونم یه ذره این اتفاقا واسه مثلا یه حالت جادویی داشت. مثلا گفتم واه من اون بیرون همش بدو از این سور به اون سور اینجوری داشتم میدویدم، دیدم این درون چی خبره، اصلا همینجاست، همه چی همینجا بود. من همش دنبالش میگشتم که فهمیدم اصلا این داستانی که میگیم خدا واقعا اگه یه ذره بهش توجه کنید واقعا نوشته خود نه خدا، که اینجوری یه خود یه ذره اینجوری یه دریچه هایی باز شده. حالا منم گفتم خب بقیه‌شو با هم دیگه بریم. خب بعد چی شد که فکرش از کی به نظرتون رسید نگفتی؟ و چقدر روش کار کردی؟ خیلی جد رد و برق. نه ولی ما ایونت همون رو خیلی وقت داریم میندازیم. این که این اسمو برای این ایونت گذاشتیم خب جدیده. آها خب ولی ایونت های ما الان خب 1 سال با کوشا ایونت میندازیم. بعد اونا تو همین سایز بودن؟ چون من ندیده بودم توی این سایز بذاری. توی این سایز نه دیگه، این اولیه که آره این به این بزرگی انداختیم. آره واقعا. و بدون واقعا بچه‌ها و تیمی هم که داریم واقعا آره ما 3 نفر هستیم که خب این کار داریم انجام میدیم. لادم شخص سومی هستش که امروز متاسفانه نتونست بیاد لایو. البته منظور لادم بود، من منظورم همین تیمی هم بود که الان تیمی که با همون قرار کار کنن که 100%. من فقط چون لادم نبود می‌خواستم حتما منشن کنم اسمش رو توی لایو که یکی از بچه‌هایی هستش که ستایی با هم داریم کار انجام میدیم. آره ولی خب 100% کل اون روز ما فکر کنم فقط خودمون نزدیک 20 نفریم که داریم ران میکنیم این شو رو و آفکورس بدون شماها بقیه فسیلیتیتورها اصلا اتفاق نمیافتاد.
دقیقاً هنوزم میفهم چی نیومده میگی. یعنی تقریبا 20% جمعیت اونجا کسانی هستن که دارن برنامه رو برای مهمان ها مهیا میکنن و فراهم میکنن. خیلی جالبه چون تمام کسایی هم که من حالا ویدیو رو از پشت صحنه دارم میبینم همه واقعا با دل دارن میان. یعنی معلومه که اصلا یک برنامه خاصی از لحاظ انرژی که شما دارید توش میذارید آردی داره نشون میده خودش رو. و من فقط اینو باز هم میخوام تکرار بکنم که اگر که این ویدیو رو داری میبینی و هنوز قبل از ساتردی هست و تورنتو و هومه هستی، این برنامه‌های اینطوری میتونه واقعا زندگیت رو توی همون یک روز عوض بکنه. تنها چیزی که لازم داره اینی که ذهن آزاد و بازی برای اینی با یک ذهن اوپن و آزاد و باز بیای که فقط قبول بکنی که میخوای یک چیز جدیدی رو تجربه کنی که به هیچ عنوان همونجوری که کوشا میگفت برای هیچ کسی ضرری نداره و فقط از ماجراهای حتی اونجا مشروب هم سرو نمیشه. هیچ سابستنسی بهتون نمیده. ولی از های ترین آدمایی که میتونین در هوم انتظار داشته باشین اونجا میتونین ببینید. اومدن گفت حالا چطوری؟ بغل بازی رو اشتباه میگیرن بعضیان های بودن رو با آزاد بودن اشتباه میگیرن. چون های بودن با آزاد بودن دو تا چیز کاملا متفاوته. اون آزاد بودن تو وقتی آزادی میتونی احساس های بودن بکنی، ولی کسی که های احساس آزادی ممکنه هنوز نکنه. و تو وقتی آزادی دیگه همه چی داری دیگه. آفرین. اون آزادی فکریه رو داره دوستمون دارم میگم. دقیقاً. بچه‌ها دوستان اگه دارید میبینید حتما پاشید بیاید، بهتون فوق العاده خوش خواهد گذشت و اصلا زندگیتون عوض میشه. آره، چون برنامه‌های اینجوری زیاد نیست حتی به زبان انگلیسی. حالا به زبان فارسی که دیگه من نمیدونم بچه‌ها بعدی اینو کی میخوان بذارن. امیدوارم سریع بذارن، امیدوارم حداقل ما یکیشو بذارن و امیدواریم. آره، یعنی امیدوارم که شما هم جوری حمایت بکنید که بچه‌ها بتونن واقعا دوباره یکی دیگه پشتش بذارن و اینو بتونن این خدمت رو واقعا به فارسی زبونا فراهم کنن. به خاطر اینی که برنامه‌های اینطوری فوق‌العاده به کامیونیتی خدمت میکنه که هر چقدر که تعداد کسانی که به خودشون نزدیکتر بشن توی یک اجتماعی زیادتر بشه به طور بسیار رپیدلی و اکسپوننشیالی، حالا باز من فارسی اکسپوننشیالی نمیدونم ولی به طور آره به طور چند تا یکی شروع میکنه اجتماع عوض شدن. در نتیجه اینه که ما فقط یه چیز دیگه هم بگم که هیچ کسی به هیچ کسی نمیتونه بگه آیا یک چیزی درسته یا اشتباهه. اینو بدونید که وقتی برنامه‌ها اینطوری میای هیچ قضاوتی راجع به هیچ کسی نمیشه، راجع به شما قضاوتی نمیشه و یکی از بزرگترین اتفاقایی که توی همچین فضاهایی میتونید توقع داشته باشید تجربه بکنید اتفاق پذیرش هست که خیلی فضای با پذیرشی هست. چون خیلی‌ها که واقعا این فضاها رو نبودن نمیدونن چی باید توقع داشته باشن، چه شکلی بیاد، بعد چی با خودش بیاره، آیا باید یوگامت بیاره نیاره، لباس چی بپوشه، با کفش پاشنه بلند بیاد، با کفش ورزشی بیاد، با دمپایی بیاد. تو خدا راجبش بگیم اتفاقا حتما با پاشنه بلند نه ولی اگه دوست داشتی پاشنه بلندت هم بیار، ولی اولش با پاشنه بلند نیار چون اون بالا قراره که میگم اون بالا چون پله میخوره اونجایی که میخوایم بریم یوگا و مدیتیشن و کلاس‌ها رو داشته باشیم. یه درخت بسیار قشنگی اونجاست که اصلا انگار انرژی این درخت صدا خیلی خوشگله و ما تمام یوگامت‌ها رو قرار روبروی این درخت بذاریم که بتونیم واقعا از انرژیش استفاده کنیم. به خاطر همین تمام کلاس ها یه لباس فوق‌العاده راحت بپوشید. یه لگین میخواین بپوشین، یه سوئتر بیارین چون به هر حال دراز کشیدین، یا که حتی خواستی یه پتوی کوچیک با خودت بیاری حتما بیار. برای شب یوگامت هم که آبویسلی حتما میخوایم، به هوای ورزشی که داریم و حرکات همه روی زمینی روی مت خودمون هستیم. برای شب هر کسی دوست داره لباس عوض کنه یه چیز متفاوتی بپوشه بیاره.
که آره که اتفاقا ما گفتیم به هوای برنامه مولانا اگه بشه سفیدم بپوشین که چه بهتر، ولی خب obviously اصلا هیچ پرشری نیستش که حتما بس مثلا درس کد نیست، ولی خب مایندفول هم باشیم که حالا برنامه مولاناست، قشنگم هست اگه بپوشیم. پرفکت، چقدر عالی، خیلی ممنون. بچه‌ها یه چیز دیگه ای آخر برنامه، اول همه برنامه‌ها به فارسیه بله به جز برنامه پیتر. راست میگه پیتر اون خب بیشتر زیاد نوته هم دیگه، نمی‌دونم. بیشتر اون تبله بیشتر. زبان موسیقیه، آره آره اون آره زیاد. ترجمه همون میکنیم فارسیه. آره دقیقا. پرفکت. پس یکی اینی که اونم جوابمو گرفتم. اونجا آیا پارکینگ برای همه هست؟ پارکینگ هست، ولی خب اگه بچه ها میتونن اگه با هم دیگه بیان یه ماشین بیان خب بهترم هست، ولی خب نه پارکینگ هست. جا بله کجا هست؟ اصلا ما هنوز جا رو نفهمیدیم جا کجاست. توی اسکولنبریه، تقریبا 10 دقیقه بالاتر از آروراست. آها. آدرسش هم ما حالا میتونیم بذاریم توی به همین اون کسایی که لایف که بلیط تموم شه می‌خرن توی استوری بعدی ما میذاریم آدرس رو براتون. آره آدرس آدرس به اون کسایی که آدرس بلیط وبسایت می‌خرن دیگه، تو وبسایت هست، بله منظورم وبسایت. تو آره وبسایت هستش. پرفکت. خب دیگه سوال دیگه نداریم؟ شما سوال نداری؟ بچه چیزی هستش که میخواین بگید که به نظرتون مهمه من نپرسیدم؟ نه واقعا سوالات خیلی جامع و کامل بود، ولی عالی بود. خود شما سوال نداری؟ نه فقط آها آیا توی این برنامه من تنها بیام بیشتر بهم بهتره یا باید حتما با یه نفر مثل مهمونی ها دست دوستم رو بگیرم بیارم؟ چه تنها بیای چه با دوستت بیای تنها برنمیگردی. نه نه واقعا راست جدی، میگه، یعنی همه انقدر دوست چون دارم هم دیگه. توی تمام ایونت های ما آدما با هم دیگه اصلا از اون اولش که تو وارد میشی ما نمیخوام بگم مجبورت میکنی، ولی ورکشاپ ها یه جوری طراحی شده که اصلا وصل میشین به هم دیگه، بله یعنی اونجا پارتی دوست از این دارم. کامیونیتی میشی، پارتی از این فامیلی میشی و میری. راست میگی. اینو من خیلی شنیده بودم ولی من جای تنها نمیرم. آقا خب آخه اینجا اونجا نیست. میتونی بیای. اتفاقا آره آره. من میخواستم، علتی که پرسیدم این بود که میخواستم بگم اگر تنها هستی به نظر من حتما باز باید بیای. یعنی این یکی از اون چیزاییه که اگه فکر میکنی من دوست دارم برم، اگه که حس میکنی این داره صدات میزنه این برنامه و داری بهش وصل میشی، یا فکر میکنی که اون جهت علاقه تو هست، جهت اکسایتمنت تو هست، به نظر من اگه توی این فکر هستی الان تا اینجا وایسادی و داری فکر میکنی آخه با کی برم، اصلا به اون فکر نکن، فقط خودت بگی بیا. مطمئن باش که اتفاقا برات خیلی بیشتر افکتیو خواهد بود تا اینکه بخوای با کسی بیای. آره چون تمام ورکشاپ ها رو خب برای خودت دیگه، با خودتی، اصلا بگو با خودت داری میای، دقیقاً. یه اسپالته با خودت. بچه اگر تو دیدم معلم یوگامون هم اینجاست. اگر که کسی سوال داره کسی سوال داره توی کامنت ها میتونی برام بزنی، اگرم نه واسمون زیر این پسته میتونین کامنت بذارین. اگه سوال دارین حتما گوش میدیم. و چی دیگه عرصم که توی یوتیوبش قرار اینو بذاره، حتما یوتیوبرم در سوالی سابسکرایب داشته باشین. خیالتون راحته که همه این چیزا رو میتونین بهشون دسترسی داشته دسترسی باشین. داشته باشه. لیلا خانم سوال شما چی بود؟ همین سوالی که من کردم فکر کنم منظورشون. یه سری هنوز دارم میپرسن داستان آها چیه، و محدودیت سنی. پرسشه بریم ببینین دوباره از اول. راجع به ریتریت روز شنبه 21 سپتامبر یک دی ریتریت داریم که داشتیم راجع به اون صحبت میکردیم. اهی محدودیت سنی. سنی آره. محدودیت سنی داریم، متاسفانه بچه ها رو نمیتونیم داشته اوکی. باشیم از به خاطر چه که سنی به اونجا بالا؟ استخر داره، به خاطر سیفتی بچه ها آها. نمیتونیم، یعنی حداقل باید 14-15 سالشون باشه که بیان. اوکی. آره بسیار عالی. خب چقدر خوب شد. پس آره لیلا خانم هم گفتن سوالشون همین بود. این خیلی نکته مهمی ها. میدونی اتفاقا نه تنها منظورم اینی که بیاین اگه تنها هستید، رو کسایی که تنها هستن میخوام بهت بگم که رفیق اگه نشستی با خودت داری حس میکنی که چقدر این برنامه باحالیه و دنبال این هستی که با یکی بیای و به ذهنت کسی نمیرسه، that means که you are on the right path، تو مسیر قشنگی و جدیدی قرار داری، خودت رو میدی که کسانی که دورت هستن به این مسیرت already belong نمی کنن. و یک چیزی جالبم بگم، مسیر
پیشرفت و رشد اکثریت مسیریه که تنها سفر میشه و اینو همه کسایی که توی هر زمینه‌ای رشد میکنن میتونن به تو بگن که تو نمیتونی همه کسایی که الان باهات هستن و با خودت بکشی بیاری و بخوای توقع اینو داشته باشی که یک زندگی متفاوتی رو تجربه کنی. اصلا نمیشه این. so, خیلی و کسایی که تنها هستن بازم میگم همونجوری که کوشا گفت خیلی ما میخوایم بهتون بگیم که مثلا حتی فقط توی برنامه بقیه هم مسلما خیلی فوق‌العاده پاورفوله، اما مثلا تو برنامه ما اونایی هم که سینگل هستن خیلی بهشون کمک میشه که بتونن پارتنرهای بهتری برای خودشون انتخاب کنن. چون ببین تو اگر انتخابتو درست بکنی آردی 60% ماجرا تمومه. مسئله اینه که همه به خاطر این حالا دنبال عشق دویدن همیشه سریع عاشق میشن و وارد ماجرا میشن و به قولن هم سریع از اون برم فارغ. ولی ماجرا اینه که این دنبال عشق دویدنه بوده که این همه باعث میشه اجتماع بریک اپ ها و جدایی های دردناک به وجود بیاد که واقعا خب هم برای خانواده ها، برای بچه ها، برای همسرایی که از تو این تجربه دارن پیش میرن و جلو میرن اصلا تجربه های پلزنتی نیست. یعنی کسی دوست نداره اینا رو تجربه کنه و واقعا راه های بسیار زیادی هست برای اینی که بتونی رابطت رو خوب بکنی. فقط ماجراش اینه که باید بری کلی روش تحقیق کنی، پول بدی، تراپیست هایر کنی، کانسالتنت هایر بکنی، درسشو بخونی و حالا بچه‌ها زحمتی که کشیدن اینه که اومدن از توی هر فیلدی یه نفر رو که بهترین رفته، بهترین تحقیقاتی کرده و بهترین زمان گذاشته که فارسی زبانم بوده رو آوردن دارن توی یک روز به شما همه اینا رو میدن که من فکر میکنم که این هم یه چیز جالبیه که امیدوارم همه بدونید که خیلی خیلی تجربه خاصی خواهید داشت. عزیز دلم کامل توضیح دادی. خیلی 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 واقعا we appreciate you both. We appreciate you guys. آره خیلی خفن. مرسی از دکتر نوشینم که اینجا از اول لایو با همون هستی و کامنتاتون رو میبینیم که مثلا کندالینی ورکشاپمونم ایشون قراره که برقرار بکنن. اون دیگه فوق‌العاده خواهد بود. خیلی خیلی خفن خواهد بود. من می‌خواستم ته داستانی که داریم میبندیم بچه‌ها اینم بگم که خیلیاتون که حالا درسته گفتیم که تنها بیاین راحت بیاین، ولی یه سریتون هم که آردی میدونین دارین میاین و یه ذره هم حتی مثلا اینجوری که شورای گو آخرش میدونم که میاین. خب و دست یه نفر رو توی زندگیت اتفاقا بگیر و بیا. این تجربه رو از اوناست که مثلا اینجوری که ای کاش فلانی هم الان با هم بوده، مثلا همین مطمئنم به هر حال یکی هستش که به این فکر می‌کنی، ولی یه نفر تو زندگیت از توی دور و بر نتورک خودت که دوستش داری اتفاقا دستشو برداره بگی بگو می‌خوام برام تجربه خفن باهات شیر بکنم. بهترین کادویی که میتونی بهش بدی اصلا بهش بگو کاری نباشه باشه بریم حالا هر جوری که هستش. دلم خواستش که اینم تشویق بکنم که انجامش بده، چون میدونم اون روز انقدر خودم پیش اومده که تو این تجربه ها هست مثلا میریم اونجا مثلا اینجوریام چقدر جای این خالی هم میتونستم بیارم فلانو، ولی آره 100% باهات موافقم و برای اینکه بهش اضافه بکنم میخوام فقط بگم کسی رو که میخوای بگیری با خودت بیاری فقط میک شور کن که خودش موافق باشه با یک جای تجربه جدیدی رفتن. زوری نیاد ولی طرف رو میاری یه دفعه طرف من روز کل روزش بنده خدا میخواد با دعوا کنه. راست براش بگو چیه بعد بیارش. راست میگه. آره موافقی؟ آره مرسی لادن، مرسی تو هم هستی. بیگ لاب. کوشا یه سوال دیگه، آخر شب توی قسمت رقص و پایکوبی چه آهنگهایی دارید میذارید؟ لیلا فروهر و ابی. خیلی هم دوستشون داریم، ولی برنامه که گذاشتیم و دیجی که داریم کسی که تا الان گذاشتیم موزیکا فارسیه ولی بیشتر الکترونیکه و اکستریک دنس توره. یعنی یه حالت اکستریک دنس اینو چیه؟ ولی یه حالتیه که هم فارسی رو میشنویم همین که مثلا خیلی ملودیکه، میتونی دوباره همون ولی الکترونیکه. آره خیلی به روز و الکترونیک و باحاله اصلا نمیدونم چجوری بگم، ولی با خب موزیکای مثلا کریوکی و اون کارا که اتفاقا قبلا کلی با هم دیگه می‌کردیم و اینا
کار میکنه. گفتیم آقا مثلا یه خود حالت این باشه که بیشتر اینجوری باشه، ولی خوبه، یعنی که عالیه. یعنی هدف تکون خوردنه هست، تکون دادنه هست، هدف وایب دادن، وایب گرفتن هست. آره میخوای فقط تکون بدی. حالا من همینجا میدونم اینو با تلفنی پرسیدم، ولی ستاره اگر دوست داشتی که توی این پروژه ما رو همراهی بکنی حتما با ما پیام بدهید، ما شما پیام بدهید. باز ستاره و من یکی هستیم، یعنی در واقع everything with us. ستاره هم میتونی حتما حساب بکنی که روش که حداقل توی برنامه‌ای که من هستم و دارم پرزنت میکنم ستاره هم اینوالو خواهد بود که بتونیم یه برنامه فوق‌العاده رو بهتون پرزنت بکنیم که میکشور بکنیم همه بتونن با بهترین نتیجه هایی که خودشون دوست دارن شب برن خونه. خوش با حالمون، چه دوره همی شد. عالی، دستتون درد نکنه. ببین ما یه برنامه تونی داره اسمش DWD Date with Destiny. خب و این برنامه هر سال اول دسامبر برگزار میشه که 9 روزه، نه 9 روزه یا 7 روزه، 7 روز یا 7 روزه یا 9 روزه پشت سر هم از ساعت 8-9 صبح شروع میشه تا ساعت 12-1-2 شب بعضی وقتا میره که تو فقط واقعا بعد بری بخوابی دوباره صبح بلند شی که بیای. خب این 7 روز یا 9 روز پشت سر هم ایجاد میشه. حالا پوینتش چی بود؟ پوینتش اینه که این به خاطر اینکه اول دسامبر هستش، هر کسی که این برنامه رو میره به خودش میگه که من دارم تولد جدید یا سال جدیدی آردی قبل از اینکه سال جدید بیاد به خودم میدم. یعنی میگه من بزرگترین کادوی سالمو قبل از اینکه سالم اصلا شروع بشه دارم به خودم میدم. یعنی تو اینقدر عوض میشی که مردمی که این برنامه رو هر سال میان یا هر برنامه رو they go through it, they're so excited, they look so forward to going through these. It's like you're gifting yourself something amazing. بخاطر اینکه when you go through the event خیلی ایموشن‌ها ممکنه بالا بیاد یا نتونی باهاش اوکی باشی، ولی این دونستنه که چقدر بعد این برنامه زندگیت عوض میشه خیلی به آدم شوق میده، انرژی میده که این برنامه‌ها رو اکچولی بخواد ساین اپ کنه. همین چیزایی که داره میگه منظورش اینه که شما این تجربه رو اینجا خواهید داشت. آره تجربه اون صحبت با کوشا، تجربه بارفلای چیه، پروانه و کرم ابریشم، این تجربه رو میتونید داشته باشید توی این برنامه شنبه 21 سپتامبر، برنامه خود میشود. ما ازتون دعوت میکنیم که بیاین و یک تجربه جدید متفاوت داشته باشید. دیگه ما گفتیم دیگه، بعد کسی نگه نگفتیم دیگه. نگفتیم. فیلم‌ها چه ببینید دلتون بسوزه. دیگه بس. کوشا جان anything else؟ نازنین anything else؟ نه عالی. من فقط یه لحظه میخوام از این سوالات ببینم که اوکی ما برای این بچه‌ها میفرستیم، یه سری سوال داشتن راجع به ایونت، ما براشون میفرستیم. آره اگه سوال دارید خب الان میتونیم بخونیم. یک صفحه همون عرضشان راجع به جا و قیمت و این چیزاست که همون وبسایت رو براشون بفرستیم. عالیه، باشه. آره هر کسی میخواد پیام بده و در غیر این صورت هم روی بایوی پیج هم هستش، مثلا پیج کوشا و نازنین در زمان حال. دمتون گرم، به امید دیدار. و اگر که این برنامه ویدیویی که الان داریم بعد از 21 سپتامبر دیدی، من جای تو بودم سریع میرفتم الان سرچ میکردم ببینم افتر ویدیوی برنامه خدای تورنتو چه شکلی بوده که سال دیگه بدونی زودتر بری بلیتت رو بگیری. Let's go. Big love. بچه سرتون بخیر، مرسی. امیدوارم همه هر جا هستید پیروز باشید و شاد. بای. شب خوش.